زمانی که اینا به دنیا میان با دندونشون یا با دستشون این کهنه هنوز تر و تازه‌اش میکشن. امروز 23 تیر ماه قراره با اسماعیل راهنمای گردشگری تالش بریم سمت ییلاقات سوباتان تا یک شب رو در کنار عشایر تالشی بمونیم و در مورد سبک زندگیشون بیشتر بدونیم. در مسیر ییلاق هستیم، با این منظره زیبا روبرو شدیم و وایسادیم تصویر بگیریم. خیلی آسمون قشنگ شده. علی هم مشغول تصویر هوایی. این آب یکی از آبای معدنی که تحت عنوان آب کلی معروفه تو ارتفاعات تالش، سوباتان یا سوباتانه و تمام مسافرینی که میان منطقه معمولا ازش مصرف میکنن به خاطر انداختن سنگ کلی. بازار محلی سوباتان وایسادیم. آش چی بود؟ آش آلو چه؟ آلو. آش آلو. ترش با گوجه سبز خیلی خوبه. بعد از حدود 3 ساعت و نیم رسیدیم به بالاترین نقطه تالش. هوا بسیار خنک. امشب قراره کنار این عشایر تالشی بمونیم. سلام. ارادت. باشیم. خسته نباشیم. چشمه آبم که اینجا هست، راحت دیگه همه چیز آماده. امشب و قرار اینجا بمونیم. اسماعیل در تاریکی. بفرمایید. من در ببندم. محمد معروف محمد. ایلات معروف لیسار چند گروه هست. مثلا ما که دیروز گفتیم سیاه‌کلاهی‌ها هستن، ولی خب سیاه‌کلاهی‌ها بیشتر اونور درن، تو خطب سران. یه بخش خیلی کمشون اینورن. معمولا هر حوزه یه رودخونه از بالا تا پایینش که اون جریان‌های آبی به یه رود برسه، اون محدوده یه اتحادیه ایلی بزرگه. یعنی جریان‌های آبی، حالا تو مازندران نمیدونم اینجوریه یا نه، جریان‌های آبی سرشاخه‌ها همش باید به رود منتهی بشه. مثلا رود اینجا رو بهش میگن هردشت. این جریان‌ها، این دامنه کوه همش باید جریان آباش بیاد. مثلا اینجا تخت لویی از قدیمی ترین طایفه هان. بعد حالا اینا شاندرمنی بهشون میگن. شاندرمنی حدود 300-400 سال پیش مهاجرت
به این منطقه کردن، یا به خاطر دسترسی به علف و افزایش جمعیتی که اونجا داشتن. از کجا اومدن اینجا؟ از شاندرمن ماسال، تالشن شاندرمن ماسال. یا هم به خاطر اینکه توان ایلی اینا رو کم کنن، یه سری خانات یا یه سری حاکمان وابسته به مرکز میومدن اینا رو مهاجرت میدادن. مثلا تجمیع ایلی که میشد، حکومت مرکزی توانای مقابله با اینا رو نداشت، میدادن خیلی اینا رو مهاجرت میدادن. دوستان این غذا مخلوطی از تقریبا 7 تا 10 تا سبزی خودرو ییلاقیه. امکومجیه؟ خب چی؟ امکومجی. امکومجی؟ ها. خب میشتم بالا رو سیفلیه، روانه سیفلیه؟ ترشک. ترشکه؟ اینه که چغنده. چغنده، گیا چغنده. خب هنه چیه؟ از سبزی ها معروفی که میگه توش ریختم چغنده رو ییلاقیه، ترشک ییلاقیه، سیفلیه و یکیشو گفت مثلا نفهمیدم چی، نشنیده بودم. ترشک فارسیش همون ترشک. بعد اینا میان چیکار میکنن؟ این بعد اینکه پخت معمولا کره و ترکیبات که بهش میزنن، ماست و گرگای لور از چی به دست میاد؟ لور بعد اینکه پنیر رو میگیرن، آب پنیر رو دوباره یه ذره شیر بهش میزنن، لور ازش به دست میاد. یعنی اونم یکی از محصولات لبنی عشایره. بعد اونا رو معمولا با این قاطی میکنن و این پته، اسمش اینجا پته به دست میاد که توی معادلش توی بین گیلک ها ترشی تر است. پته در واقع خودش انواع مختلفی داره، یعنی پته گوجه هست یا پمدور بهش میگن، اینجا به گوجه میگن پمدور. شما چی میگین؟ گوجه. پمدور. به گوجه. کجا میگین شما؟ انزلی. آره، خورشت گوجه یا همون پته پمدور است. پته اینا ما میگیم بهش کاوا پته. کاو یعنی آبی، به خاطر اینکه تمام ترکیباتش گیاهان خودرو آبی رنگه، معمولا بهش میگن کاوا پته، یعنی پته خورشت پته آبی رنگ. اینم شام امشب ما در کنار دوستان. سلام. hani واسهشون چوپیده بود ها؟ تو کلی پنی اگر چیزه پنی بود؟ ها ایزارم آورده. شاید. بعد از شام همه عشایر منطقه میرن سمت مسجد تا مراسم دهه محرم رو برگزار کنن. قرار بود مراسم شاخسی واخسی که از رسومات قدیمی این منطقه هست برگزار بشه، ولی چون تعداد نفرات کم بود اجرا نشد. اونطور که گفتن این مراسم کم و بیش شبیه به رقص کردی هست. یک عدد قارچ پیدا کردیم بین گلهای زیبا. چه باحاله. خوردنی به نظر نمیرسه. نه این خوردنی نیست. اینو رو دیگه بالا؟ نه این خوردنی نیست. معلومه. امشب رو دوباره قرار از کهکشان تصویر بگیرم، ولی این بار با چادر عشایر تالشی. بریم ببینیم چه جور میشه. دیشب دیگه باتری دوربین یهو تموم شد، نتونستم تایم لپس ادامه بدم. صبحم که باز نتونستیم زود بلند شیم از خواب، خیلی خسته بودیم. طلوع هم به خاطر اینکه هوا ابریه ندیدیم. قبل از ورود آریایی ها به این منطقه، بومیان اولیه‌ای در کرانه‌های جنوب غربی دریای کاسپیان ساکن بودند که در منابع تاریخی به کادوس‌ها مشهورند. این بومیان با توجه به شواهد تاریخی نیاکان تالشی‌های کنونی محسوب میشن. از کادوسیان منابع معتبری از دوران باستان در دست نیست و تنها در کتب تاریخی برخی مورخان یونانی عهد باستان به عنوان کشور کادوسیان یاد شده. این کشور یا حکومت تا دوره ساسانی مستقل از تمامی امپراتوری‌های زمان خود مثل ماد، هخامنشیان، اشکانیان و ساسانیان بوده. پلوتارک
در کتاب اردشیر درباره کادوسی ها نوشته: کادوسی مملکتی است کوهستانی و سخت که همیشه ابرها آسمان آن را پوشانده است و در جنگل‌هایش سیب و گلابی خودرو فراوان است. در کتاب تاریخ ایران باستان پیرنیا اومده در سال 370 قبل از میلاد کادوسی ها در گیلان امروزی زندگی می کردند. کادوسی ها بر دولت شوریدند و اردشیر دوم هخامنشی به آن طرف قشون کشی کرد ولی موفقیتی به دست نیاورد. دکتر محمد معین در تصحیح کتاب برهان قاطع نوشته: تالش به قول بعضی مبدل و محرف کادوس است و آن قومی بود که در زمان باستان بس انبوه بودند و در کوهستان شمالی ایران نشیمن داشتند و چون بارها به گردنکشی برخاستند و با پادشاهان هخامنشی از در نافرمانی در آمدند، اینجا نام ایشان در تاریخ آمد و امروز مترجمان کادوش را که تلفظ صحیح آن است کادوس نویسند. جایگاهی که برای کادوشان در تاریخ یاد کردند امروز منطبق با جایگاه تالشان می باشد. از اواخر دوران ساسانی بود که به تدریج آوازه و قدرت دیلمی ها اوج می گیره و نام کادوسیان و آماردها از بین میره و مملکت کادوس با نام دیلم و دیلمستان شهرت پیدا میکنه. در سده‌های نخست بعد از حمله اعراب به ایران در تمام کتب تاریخی به این منطقه از ایران طیلسان گفته می شده. قدیمی ترین منبع تاریخی موجود که از طیلسان نام برده مربوط به سده 3 هجری از احمد بلازری نویسنده فتوح البلدان بوده که در جریان فتوحات دیلم، گیلان و آذربایجان از طیلسان نام برده. طیلسان کلمه عربی به معنی جامعه گشاد و بلنده که روی دوش میندازن. به فارسی طالسان یا طالشان هم گفته می شده. بعد از حمله مغول به ایران در تمام منابع اون زمان نخستین بار بود که از مردم طالش یاد شده و به صورت طالشان در کتاب تاریخی آورده شده. محل سکونت قوم طالش در داخل ایران شامل 2 شهرستان فومن و طالش میشه و بخش دیگر اون که از تاریخ عهدنامه گلستان از خاک ایران جدا شده به ایالت لنکران معروف هست. برای خیلی سوال پیش میاد معمولا که اینا چرا راه و چرا این شکلی هن. اینا رو یه مسابقه نهفته بین دامدارا معمولا وجود داره تو پشمچینی که پشما رو به این شکل تزئینی میزنن که نشون دهنده مهارتشون باشه. در واقع یه مسابقه نهفته بینشون وجود داره، هر کسی بهتر بزنه به دامدار نمونه‌ای معروف، مثلا فلان کس پشمای گوسفنداشو خیلی خوب میزنه. اون 2 تا بره قهوه‌ای رو نگه داشته، ازشون یه بالاپوش پشمی که اینجا بهشون میگن چخا درست کنه. این قیچی قدیمی پشمزنی سنتی طالش است که بهش میگن دارد. تو نمونه کاوش‌های باستانشناسی تقریبا 2-3 هزار سال پیش هم این دیده شده که نشون میده از حدود 3-4 هزار سال پیش تا الان با همین قیچی پشم گوسفندا رو میزنن. اشاعره این منطقه هر قسمتی تقریبا بندکشی کردن برای علوفه که می‌بینید این قسمت با آب چشمه آبیاری میکنن که علوفه‌های خود رو بهتر رشد کنه تا برای زمستون بتونن استفاده کنن. اینا گاوای نژاد کهاندار طالشی، زبوی طالشیه. حالا یه بحثی وجود داره در مورد اینکه چرا کهان اینا خیلی بلند و تقلقیه. زمانی که اینا به دنیا میان با دندونشون یا با دستشون این کهان هنوز تر و تازه‌اش میکشن چون قضرافیه دیگه. بعد اونا که بزرگ میشه این حالت یه لرزشی براشون ایجاد میشه و موقع به دنیا اومدن علاوه بر این موضوع تو گوششون هم یه بانگی سر میدن که میگن مثلا هر چقدر اون بانگ خوب باشه باعث میشه که گاو اون وانگ یا بانگ بهتری رو موقعی که بزرگ شد سر بده. کلا اینا دوست دارن که گاوای نرشون خوب بانگ سر بدن. این یه نمونه اصیل
گاو کهاندار تالشیه. کهن‌ترین تصویر از گاو کهاندار رو میتونیم در درفش شهداد، کهن‌ترین درفش جهان که در استان کرمان پیدا شده ببینیم. گاو کهاندار در نقش هدیه آوران بابلی در ارگ پارسه یا تخت جمشید هم وجود داره. مساکن عشایری تالش کلا انواع اقسام مختلفی داره. در واقع قدیمی ترین سبک مسکن سازی رو میگن که این کلبه ها به شکل با نام پوری هستش که از سرشاخه‌های درخت‌های مثل خرمالو وحشی و انجلی و اینا میسازنش. بعد این پوری اینجا با نام پوری، حالا توی اسالم با نام پارو و توی رضوانشهر به نام پارگاه شناخته میشه. اجزای وابسته به اینا میتونه گاچ باشه که مرتبط با گوساله هاست، ورل باشه که بیشتر متأثر چیز برای جا دادن بره هاست و یه سری فضاهای مثل قدیما برای مثلا پختن نون یا الان به عنوان جایگاه برای حموم و مسائل مرتبط هستش. اجزای داخلش رو اگه بخوایم مثلا بررسی کنیم، اونجا معمولا کفشا گذاشته می شده، پاقب می گفتن، یعنی جایگاهی که کفشا رو می چیدن. اینجا معمولا ظرف و ظروف رو می چیدن، تاقچه‌ای که ظرف و ظروف رو می چیدن. اونجا معمولا لافتوشک رو می ذاشتن و زیر اون حالت فضای یخچال مانندی بود که محصولات لبنیشون رو همشون رو زیر همچین فضایی می ذاشتن. و اینم که خب حالت شکلش بیضی شکله، اینو بهش میگن سردار. بقیه اجزای در واقع اون سرشاخه‌ها از دو طرف به مساوات هم باید کاشته بشن، از بالا تو هم گره بخورن. بعد از اینکه گره میخورن باید با قدیما با پوست درخت لرگ، الان با تنابای این شکلی میبندنشون. دیواراش هم تو قدیم بعضی مواقع از پوست درخت گیلاس استفاده میکنن، گیلاس وحشی، و اون نمونه خیلی قدیمیشه. بعضی مواقع هم از تخته‌های الواری استفاده میکنن که در نمونه تخته‌های الواری بهشون تخته پارو میگن. پوشششون هم که قبلا مشابه تمام عشایر ایران سیاه چادر عشایری بود که از موی بز بافته میشد، ساخته میشد در واقع تو دار قالی، ولی خب الان این چادر بریزنتی و نایلون ها جایگزینش شده. آب اونجا داغ میشه. اون اجاق بیرون که قدیما بهش میگفتن کیه، الان اجاق این باطینه، الان به اسم همون اجاق معروفه. بعد از اونجا آب و داغ میکنن، تو همچین فضای اینجا میشینن، یه دیگ میذارن، آبگرمو میریزن توش، با کاسه میریزن رو خودشون. اینا رو تو محلی بهش نونای پنجه‌کش میگن. یکی از انواع نونای محلی منطقه است. قدیما توی تنورای سفالی اینا رو میپختن. بعد الان دیگه خب تنورا جمع شده، این تنورای گازی جایگزینشون شده، یعنی فرگازا. و به خاطر اون نقشایی که روشون میزنن معمولا برای همین، چون با دست میکشن این نقشا رو، برای همین بهشون میگن پنجه‌کش. اینا رو بهش میگن بزکل. میگیم کلبز. کوچیک باشه میگن کلوسه. یه سواله. بیشتر نقش راهنما رو تو گله دارن، هدایت کننده گله. شما نمیدونم وکتبسته باتی یا یشمقی باتی؟ نه یشمق باتی نه. وکتبسته نیاتی؟ نه یشمق. اصالی میگم وکتبسته. اصلا مود بیارد تو یشمق قدیم اگه. یا الان هم مود رفته قدیم. همین بستن جنس. استاد داور. چوک به یا هیچ به؟ اول چوک به. چوک رسم به؟ اول عمر منده هایو ام بی.
ayım desin. Nasıl umurumda ayım ne? Nasıl ki herkese yolu götürüyor. چی میکنه؟ یه الان بزرگ و کوچیکی نیست. قبل این بزرگ و کوچیکی میشناختن. به بزرگا احترام میذاشتن. به بزرگا سلام میدادن. میگه الان هر کسی زود بیدار شد کارش رو انجام میده. والله عمرمنده قدیم çok قدیم خوب بود. کلا نگهداری پنیر در دو حالته. یکیش که اون بحث متول پوست گوسفندیه. 6 ماه باید تو این پوست گوسفند بمونه تا برسه. بعد از 6 ماه قابلیت نگهداری تا 1 سال تو یخچال داره. یه نمونهش هم پنیر شراب یا چمه که تو آب نمک نگهداری میشه. بعد اینم معمولا این الان پنیر گاوه. این پنیر گوسفندی هم داریم، پنیر گاو هم داریم. خب پنیر شراب یا چم رو تو آب نمک نگه میدارن. چند مدت دیگه بعد اونمی؟ خیلی وقتیه. 3-4 بقاباره. آره تا 2 ماه 3 ماه تو آب نمک میخوابه، بعدش هم تو یخچال هر چقدر بخوای میتونی نگه داری. بهترین حالتش هم اینه. من مثلا برای بچه خودمون میگیرم میگم آقا نمک در حد استاندارد توی آب بریزین، همون پنیر رو دوباره توی آب نگه دارین. یعنی اون 2 ساعت دیگه داره نمکش میره. آره بعد برای استفاده هم شما تو آب شیرین 2 ساعت نگه داری، اون نمک از بدنش خارج میشه، شما به حالت خیلی بی نمک میتونی ازش مصرف کنی. این اگه مثلا توی یه پارچه سفید ملافه سفید نذاری، پشم گوسفند ممکنه به پنیر بچسبه. برای اینکه جلوی این کارو بگیری یه پارچه سفید ملافه سفید استفاده نکرده میذاری دور پنیرت، بعد میندازی تو موتور که اونجا فراوری بشه. یعنی الان تو پارچن داخله ای. بله پارچه‌ش هست. پارچه سفید. خلا از تیکم امی لورو یوبیدش لازم مپمد. دگلم وارده. کره با لور با برنج قاطی میکنن اینجا، میخورن و بخوریم ببینیم چی جور میشه. لور با آب پنیر. با آب پنیر درست میشه؟ با آب پنیر. مسیر برگشت و قراره دیگه با اسب بریم پایین. وسایل ها رو داریم جمع میکنیم، بار بزنیم، بار قاطر میبرم پایین دیگه. دستتون درد نکنه. خداحافظ. پاد نگاه سارا. پاد. دوری نمیشه. توی مسیر برگشتمون سری زدیم به خونه اسگرعمو، یکی از لله زنهای معروف سوباتان. لله همون نی چوپانی هست که چوپانان در زمان چرای گوسفندان در طبیعت می نواختند. روز دوم سفرمون به گیلان منطقه تالش هستیم. الان اومدم بین رضوانشهر و تالش بریم این بنای زیبا که متاسفانه مثل خیلی از جای دیگه به حال خودش
رها شده رو ببینیم. این بنا به اسپی مزگد یا مسجد سفید معروفه که طبق کاوش‌های باستان شناسی به دوره ایلخانی برمیگرده. اسپی در زبان تالشی معنی سفید میده. مزگد هم در زبان اوستایی به مسجد گفته میشه. معنی خانه خدا هم میده. اسپی مزگد یکی از معدود بناهایی است که در هیچ یک از سفرنامه‌های خارجی ازش یاد نشده. باستانشناسان احتمال میدن که بنای مسجد آتشکده‌ای از دوره ساسانی بوده که تبدیل به مسجد شده. متاسفانه این سودای گنج رو پیدا کردن دفینه دست از سر ملت بر نمیداره. ببینید چه بر سر این بنا آوردن، سوراخش کردن. یه اثر تاریخی دیگه توی منطقه تالش و شهرستان تالش دژ سلسال است که برمیگرده به دوره سلجوقیان. روی تپه است که به کل منطقه اشراف دارن، خیلی زیبا هست. این طرف شالیزارا هست، این هم باغای کیویه و روبرو اونم که دریای کاسپیان یا دریای مازندران. واقعا منظره بی نظیره، چاتون حسابی خالی. مثل همیشه اگر تا اینجای ویدیو همراهمون بودید ازتون تشکر میکنم. امیدوارم که لذت برده باشید. بهتون پیشنهاد میکنم 2 ویدیو قبلی از استان اردبیل که بالای صفحه گذاشتم رو حتما ببینید. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. بدرود.